سلام. امروز دارم میرم مهمترین و شاید پربازدیدترین جای سالزبورگ رو ببینم. دیگه نفسم بالا نمیاد، به 90 درجه است. کل کوه و پیاده بیایم بالا. دارم دست میرم خیلی، ولی یکم دیگه مونده، به اندازه 20 قدم دیگه هم بدنم خیس عرقه، خیلی شیب داره خیلی. من گیریم پسم به مشکل خورده بود، رام نمیدادم، کلی ایستادم، کلی بحث کردم که تونستم بالاخره بیام داخل. همه قلعه‌هاشون ورودیش همین شکله. من الان اومدم که یکی از پربازدیدترین محلهای سالزبورگ رو ببینم. قلعه قرون وسطایی 1000 سال پیش ساخته شده و بیش از 1 میلیون بازدید کننده در سال داره. یکی از معروف‌ترین و بزرگترین در نوع خودش تو کل اروپا. بریم با هم دیگه داخلش رو ببینیم. سعی میکنم از بخشش براتون ویدیو بگیرم، هر جایش که مطمئن باشم توضیحات اطلاعاتم درسته توضیح میدم، ولی سعی میکنم بیشتر فقط بهتون نشونش بدم. یا استو قدوس فرانسوی، دوربینو خاموش کن، نفس میکنه. من هنوز صبحونه نخوردم، اشتباه کردم، گفتم میام تو راه یه بار پیدا میکنم صبحونه میخورم و نخوردم. الان ساعت 1:30 تمام کوه بالا اومدم، تقریبا دارم سال میرم. الان دوستم داره داد میزنه صبحونه بارو پیداش کرد. داخل قلعه‌اش یه تفاوتی که با قلعه‌های قبلی که دیده بودم داره اینه که فقط یه قلعه نیست که چند تا ساختمون و چند تا سالن باشه، مثل یه شهره که داخل دیوار ساخته شده و یه قلعه اصلی هم داره و نفسی که دیگه بالا نمیاد. من رسیدم به صبحونه، حداقل به جایی که میشه یه چیزی خورد، یکم قندم برگرده، پر انرژی برگردیم ویدیو بگیریم. من خیلی گشنم بود تا رسیدم سریع اولین جایی که میشد غذا خورد و دیدم، رفتم منوی عکسدار داشت، تو منو نگاه کردم، یکی از هات داگا رو سفارش دادم، یکی از سس فرانکفورترشون رو گرفتم با نون که براتون گذاشتم و خیلی خوشحال اومدم نشستم و سس ریختم شروع کردم و خوردمش. خب سیر که نشدم و سرم آوردم بالا، تازه دیدم که ای وای همه میزای دور من کلی غذای خوشمزه، غذای بزرگ، همبرگر خیلی هیجان انگیز، هات داگ و کلی سیب زمینی دارن و فهمیدم که اصلا منوی اصلی بعد از اون بود. هیچی دیگه، من گشنمه و با رفتم الان سیب زمینی و قهوه‌ام سفارش دادم تا اون بیاد بلکه سیر بشم. و یه مقداری هم گرونه اینجا برای غذا خوردن. خب طبیعیه، توی قلعه است، توی جای تاریخیه، ولی مثلا هر قهوه تقریبا حدود 5 یوروه، حتی آبجو هم همین قیمته و آب معدنی رو دونه 3 یورو خریدم. ولی خب در کل خوبه، یه مقداری گرونه ولی خوبه. بلیط ورودی قلعه عکسشو میذارم اینجا، عکس قیمتا رو اگر شفاف و خوب باشه. برای هر نفر 10 یورو پرداخت کردیم. یه فول اکسس داشت که 13 یورو بود، اما راستش متوجه نشدم که برای چیه، چون کسی که بهم توضیح میداد آلمانی توضیح میداد و خب من هیچ ایده نداشتم که چی داره میگه. ولی برای اگر که به صورت خانواده باشین، شرایط خاصی داشته باشین، سنتون از یه حدی کمتر باشه یا بیشتر، بهتون تخفیف میدن باز هم و میتونید از تخفیف استفاده بکنید. قلعه روی بلندترین تپه‌ای که مشرفه به دره‌ای که سالزبورگ توش واقع شده اینجا ساخته شده. احتمالا زمان ساختش سالزبورگ به این شکل نبوده و یه روستای خیلی کوچیک بوده
ولی میدونیم که سالزبورگ بوده و بعداً این قلعه ساخته شده. مثل خیلی از مناطق اروپا نیست که اول قلعه ساخته شده، خانواده دودنشین بودن و آروم آروم شهر کنارشون شکل گرفته. دلیلش هم اینه که قدیمی ترین رستوران اروپا توی این شهر واقع شده، رستورانی که برمیگرده به سال 803 میلادی، تقریباً 200 سال قبل از اینکه این قلعه ساخته بشه. دلیل ساخت این قلعه روی این تپه این بوده که بتونه ویو خیلی خوبی از شهر داشته باشه و در عین حال بتونه از شهر دفاع بکنه و حمله کردن بهش تقریبا غیر ممکن بشه. تقریبا 2 تا کوهی که اطراف قلعه است، دیوارای این قلعه از روش رد شده، کشیده شده برای محافظت و برای دیدبانی. هم قلعه‌های کوچیکی داشته که من توی ویدیوام گرفتم، اگر معلوم باشه یه مقدار دور بود رفتم بهشون سخت. بعد از اینکه نهارم خوردم شروع میکنم برم و از ساختمونای اصلیش، تالارهاش و موزه‌هاش براتون فیلم بگیرم، دونه دونه باتون به اشتراک بذارم و ببینیم چی میشه. اما الان میخوام قهوه‌مو بخورم، محیط خیلی قشنگی داره و ازش لذت ببرم. نمک is all salt. Sorry, it was just... Why? I can't touch them. What's wrong with you? It's salt. تمام این چیزی که اینجا می‌بینین، این و بعدیش که از اینم خوشگل‌تره، اینا سنگ‌های نمکی خیلی بزرگن و از نمک ساخته شدن. Heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. اون خطی که اون آخر میبینین، اون جایی که بعد از خط سفیده رو خط افقه، اونجا دیگه اتریش نیست، آلمانه. اون خط سفید مرز اتریش و آلمانه، تقریبا 5 کیلومتر فاصله است فقط. این سالانی که هستم اصطلاحاً به این وسیله‌ای که اینجاست میگن بوق سالزبورگ، تو سال تقریباً 1500 میلادی اینا اینجا نصب شد. 100 تاش از خارج وارد شد و اینجا نصب شد. کارش این بود که یه بار 4 صبح مردم از خواب بیدار میکرد که برن سر کار، یه بارم 7 شب نشونه این بود که وقت خاموشی و وقت خوابیدنه. 2 بار در روز به صدا در می اومد و الان هنوز 3 بار در روز داره به صدا در میاد، یه بار صبح، یه بار ظهر و یک بار شب. تو زمانهای دیگه مثل زمانی که جنگ می شده یا مراسم یا جشنی بوده، باز از همین بوقا استفاده می شده برای خبر دادن به مردم و دقیقاً اسمش سالزبورگ بوده، یعنی دقیقاً بوق سالزبورگ. جالبه که خودمون میتونیم یاد به صدا در بیاریم با چرخوندن دستگیر. هر قلعه‌ای بین 1 تا 2 تا برج ترامپت داشته. این ترامپت‌ها کارشون این بوده که زمانی که اتفاقی می‌افتاده یا دشمن حمله می‌کرده، این برج‌های ترامپت‌ها رو به صدا در می‌آوردن و به بقیه قلعه و بقیه مردم شهر اطلاع می‌دادن. اینا رو بهمون دادن، نشون میده که ما یه فرمی پر کردیم، اطلاعاتمون رو دادیم و اطلاعاتشون رو گرفتیم که اگر مورد کووید اینجا دیده شد به اون اطلاع بدن. اینو که داشته باشه میدونم ما این فرم پرش کردیم و ببندمش دور دستم. حل. چه چیز خیلی جالبی دیدم وسط قلعه است. خب و این تبلیغ دقیقاً مثلا اون چیزی که تو ایران دیدم بود، تبلیغ لوله کشیه. چیزی که من فهمیدم یعنی اینه و فکر نمی‌کنم اشتباه کرده باشم.
خیلی جالب بود توی قلعه. خیلی قلعه بزرگی، ما الان بیشتر از 4 ساعته که اینجاییم تو این قلعه ایم. خیلی جا رو فیلم نگرفتم، تا جایی که شده فیلم گرفتم، ولی خیلی بزرگه، خیلی. مثل اینکه اینجا محلی بوده که توپ میذاشتن و با توپ شلیک میکردن، دفاع میکردن از قلعه. توپای بیشتری هم هست. World of String Pop. I don't know what it is. نوشته اگه این در رو باز بکنیم از همون عکس میگرفتن، عکس میپرد تو صورتم، عکس میگیره و بتونیم شیشه رو بدیم برامون چاپش کنه. این تصویر خونه موتزارت و خانواده موتزارته که توی سالزبورگ دنیا آمده. ایشون انگار موتزارت بودن. اینجا عبادتگاه قلعه بوده، مردم برای عبادت می‌اومدن اینجا، یه جور کلیسای خیلی کوچیک. اونجا از اون عکس کجا ازم گرفت. Let's see. We are going to the dungeon. Come with me, come with me. I think that's not a bad thing. اینجایی که الان اومدم با این آسانسوری که اصلا ایده نداشتیم چیه، نه تابلوی داشت نه چی، منبع آبشون بوده بین سالهای تقریبا 1890 تا 1960. این وسیله که اینجا بینید تریلی که اینجا بینید آبو می آورده، اینجا منبع آب ترند آبو می آورده تو این نقطه، از اینجا متصل می شده به منبع آب و همین بود. خیلی عجیب بود، همون بود، من اصلا نمیدونم نوشته بود همون بود. اسم این جایی که اومدیم هست Festung Hohensalzburg. Festung Hohensalzburg. Maybe I just use Nico's voice. Yeah.
متاسفانه شارژ گوشیم داره تموم میشه، 10% بیشتر شارژ ندارم، پاور بانک هم شارژش خالی شده، هیچ فرقی دیگه ندارم و هر جای از این قضیه بمونه دیگه مونده، نمیتونم کاریش بکنم. ولی خب فکر میکنم بیشتر بخشای قدر رو براتون کاور کردم، گرفتم، دیدم، گشتم و بخشای خیلی کوچیکی مونده، فکر کنم 1 یا 2 تا موزه دیگه مونده، یکیش موزه اسلحه هاشون باشه، در نوع خودش هیجان انگیزه ولی نمیدونم موفق بشم ازش فیلم بگیرم یا نه، ولی دارم میرم که حالا بازم ببینم، بگردم ببینم چی میشه.